تامنیل مهمترین قسمت تولید محتوای شما و بزرگترین ضعف میلیون ها تولید کننده محتوا. همیشه یک تامنیل رو مجبور بودید انتخاب کنید برای ویدیوتون در یوتیوب، ولی به زودی میتونید تصمیم بگیرید که کدوم تامنیل بهتر هست. به زودی شما میتونید برای یک ویدیو 2 یا 3 تامنیل آپلود کنید و یوتیوب به 50% از مخاطبهای شما یک تامنیل رو نشون میده و به 50% از مخاطبهای شما تامنیل دیگر رو نشون میده. بعد از یک مدت زمان مشخص یوتیوب تصمیم میگیره که کدوم تامنیل بهتر بوده و همون تامنیل رو به بقیه مخاطباتون نمایش داده میشه، مگر اینکه تصمیم بگیرید که این تست رو دوباره انجام بدید. در حقیقت یوتیوب به شما اجازه میده که 3 تامنیل رو برای ویدیوتون تست کنید. این ابزار که به بعضی از کانال ها هم اکنون اضافه شده به اسم Test and Compare Different Thumbnails هست و یک ابزار کاملا رایگان هست که از سال 2024 برای تمامی کانال ها فعال میشه. در اینجا توضیح میدم که این ابزار به چه صورت کار میکنه. اگر در یوتیوب استودیو به تنظیمات ویدیو مراجعه کنید، در قسمتی که میخواید تامنیل رو آپلود کنید روی اون علامت 3 نقطه بزنید. 3 تا گزینه رو میبینید: Reselect, Upload File و Test and Compare. اگر روی گزینه سوم کلیک کنید، Test and Compare، میتونید 2 تا تامنیل آپلود کنید و یا 3 تا تامنیل. بعد از اینکه تامنیل ها رو آپلود کردید، روی دکمه دان میزنید و همکنون این قابلیت برای ویدیوهای افقی و لایف هایی که به پایان رسیده و پادکست ها فعال هست. ولی این ابزار رو نمیتونید برای ویدیوهایی که made for kids هست، یعنی مخصوص کودکان علامت گذاری شده، و mature audience هست، یعنی افراد مسن، و private videos، ویدیوهایی که به عنوان private مشخص شدن استفاده کنید. در نظر داشته باشید که مخاطب شما فقط یکی از 3 تامنیل یا 2 تامنیل شما رو خواهد دید، مگر اینکه شما این تست رو دوباره شروع کنید که مخاطب تامنیل دیگری رو ببینه. اگر به قسمت انالیتیکس کانال برید و در تب ریچ در سمت راست کادری رو میبینید که نوشته شده تامنیل تست. در این قسمت تامنیل هایی که آپلود کردید رو به همراه درصد واچ تایم مشاهده می کنید که این قسمت معمولاً چند ساعت بعد از پابلیش ویدیو فعال میشه. البته در کانال های بزرگ که خیلی سریع ویدیوهاشون ویو میخوره زودتر فعال میشه. تست شما زمانی کامل خواهد شد که این پیغام رو در قسمت کانتنت کانال ببینید که نوشته شده Thumbnail Test Completed. قسمت انالیتیکس ویدیو به درصدهای واچ تایم هر تامنیل رو میبینید. مشخص شده که یوتیوب از این به بعد کدوم تامنیل رو به مخاطباتون نشان خواهد داد. این قسمت ممکنه 2 روز و نیم طول بکشه و یا حتی 2 ساعت که ذکر کردم که بستگی داره ویدیو شما چقدر سریعتر ویو بخوره. اگر درصد واچ تایم ویدیوها به همدیگه نزدیک باشه، یوتیوب نمیتونه تصمیم بگیره کدوم تامنیل بهتر هست و اون تامنیلی رو که درصد بالاتری داره رو انتخاب میکنه. در اینجا میبینید که تست تامنیل 3 روز طول کشیده و درصدها به هم نزدیک هست و یوتیوب درصد بالاتر رو انتخاب کرده برای نشان دادن تامنیل. اگر از این تست منصرف شدید، میتونید روی گزینه منیج تست کلیک کنید و یک تامنیل رو به عنوان تامنیل ویدیو انتخاب کنید. گزینه استاپ و انست رو بزنید.
شاید برای شما عجیب باشه چرا یوتیوب درصد واچ تایم رو یادداشت کرده. یوتیوب برای این ابزار کلیک ترو ریت رو در نظر نمیگیره. یوتیوب به جای CTR واچ تایم ویدیو رو در نظر میگیره و ویدئویی که بیشترین واچ تایم رو داشته تامنیلش رو به عنوان تامنیل برتر انتخاب میکنه. دقت داشته باشید که یوتیوب واچ تایم شیر رو در نظر میگیره و این average view duration نیست، یعنی میانگین مدت زمان مشاهده ویدیو نیست. در حقیقت تامنیلی که بیشترین واچ تایم رو به دست بیاره یوتیوب اون رو به عنوان تامنیل برتر انتخاب میکنه و به بقیه مخاطباتون نشون میده. واچ تایم شیر در حقیقت میزان درصد واچ تایم به اشتراک گذاشته شده بین تامنیل های مختلف هست. چرا یوتیوب از واچ تایم شیر برای این ابزار استفاده میکنه؟ در حقیقت تامنیل های عالی باعث نمیشن که مخاطب فقط کلیک کنه. باید باعث بشن که مخاطب بفهمه که موضوع ویدیو در مورد چه چیزی هست و در نتیجه باعث بشه که مخاطب بتونه آگاهانه تصمیم بگیره که چه چیزی رو میخواد مشاهده کنه. طبق تحقیقاتی که انجام شده وقتی که یوتیوب تامنیل برتر رو انتخاب میکنه برای ویدیو شما افزایش تعداد ویو رو به همراه داشته و نمودار رو به رشد بوده. زمانی که شما روی یک تامنیل کلیک میکنید و ویدیو رو ترک میکنید خیلی تفاوت داره با زمانی که شما روی یک تامنیل کلیک میکنید و ویدیو رو تماشا میکنید. پس واچ تایم برای اندازه‌گیری یک معیار بسیار مهم هست و به گفته یوتیوب واچ تایم معیار قابل اعتمادتری برای اندازه‌گیری هست تا کلیک ترو ریت. این قابلیت فعلا برای لپتاپ یا کامپیوتر فعال میشه و در آینده برای اپلیکیشن یوتیوب استودیو در موبایل نیز فعال خواهد شد. اگر ما میتونستیم درصد ایمپرشن رو بین این تامنیل ها ببینیم میتونستیم مطمئن بشیم که تامنیل ها به طور یکسان و مساوی تست شدن. البته اگر دقت کنید معیار واچ تایم شامل کلیک ترو ریت هم میشه، زیرا اگر مخاطب روی ویدیو کلیک نکنه شما هیچ واچ تایمی نخواهید داشت که این معیار اندازه‌گیری بشه. کلیک ترو ریت یا CTR معیار خوبی برای اندازه‌گیری نیست، به همین دلیل یوتیوب واچ تایم رو انتخاب کرده چون قابل اعتمادتر هست. اضافه شدن این ویژگی خوبی ها و بدی هایی داره ولی خوبی هاش خیلی بیشتر هست. اینکه یوتیوب تصمیم میگیره بر اساس علاقه مخاطب کدوم تامنیل بهتر جواب داده به رشد ویدیو شما کمک میکنه و به رشد کانال شما. نکات منفی که این ویژگی داره اینه که باعث میشه رقابت بیشتری بین کانال ها برای تامنیل باشه. شما انرژی و وقت بیشتری رو برای تولید تامنیل بذارید و این رقابت رو بین یوتیوبرها بالا میبره در مورد تامنیل. پس یوتیوبرهایی که وقت بیشتری دارن برای تولید تامنیل های بیشتر و همچنین مهارت بیشتری رو دارن موفق تر هستن. میشه نتیجه گیری کرد که اگر شما تمرکز کنید که یک هوک مناسب بسازید، یک قلاب مناسب برای ابتدای ویدیوتون بسازید، بعد از اینکه مخاطب روی تامنیل کلیک کنه و حدوداً 30 ثانیه از ویدیوتون رو تماشا کنه، این یک پیغام مثبت برای یوتیوب هست. اگر به انالیتیکس کانال و تب کانتنت برید، این قسمت رو میبینید که چطوری ایمپرشن به ویو و در نهایت به واچ تایم تبدیل میشه.
ایمپرشن ویدیو شما زمانی حساب میشه که تامنیل شما برای 1 ثانیه یا بیشتر و حداقل 50% از تامنیل شما قابل مشاهده باشه روی صفحه برای مخاطب. اینکه یوتیوب چقدر ویدیو شما رو پیشنهاد میده به مخاطب، این میشه درصد ایمپرشن ویدیو شما. اگر به این نمودار دقت کنید متوجه میشید که تامنیل نقش مهمی داره که مخاطب رو جذب کنه که ویدیوهای شما رو تماشا کنه. پس یوتیوب تامنیلی رو انتخاب میکنه که در بین بقیه تامنیل ها ویدیوهای شما واچ تایم بیشتری رو داشته که این درصد واچ تایم شیر نامیده میشه. شما میتونید برای ساخت یک تامنیل از برنامه‌هایی مثل کنوا و ادوبی اکسپرس استفاده کنید. چطور یک تامنیل جذاب‌تر بسازیم؟ اول اینکه باید از عکس‌های استفاده کنید که کیفیت بالایی دارن که ویژگیشو در اینجا نوشته شده. دوم، کلوز آپ ایمیج استفاده کنید. تصاویری که نزدیکتر هستند به راحتی قابل مشاهده تر هستند. گزینه سوم نشان دادن تصویر یک شخص و چهره در تامنیل هست. نظر من چهره افراد معروف تاثیر داره برای کلیک کردن، ولی این دیگه یک معیار نیست. اگر شما ویژگی جدید یوتیوب رو برای تامنیل اجرا کنید، تست اند کامپر هست، متوجه میشید که همیشه تامنیلی که تصویر چهره است به عنوان تامنیل برتر ممکن انتخاب نشه. چهارمین مورد، احساسات رو منتقل کنید توی عکس. مثلا اگر موضوع ویدیوتون شاکینگ هست، سعی کنید این رو نشون بدید توی تامنیل. پنجم، اکشن شات داشته باشید، یعنی صحنه‌ای رو توی تامنیل نشون بدید که اکشن باشه. و در نهایت میتونید از ابزارهای مثل کنوا و ادوبی اکسپرس استفاده کنید. تامنیل های آماده هم در اونجا موجوده و میتونید تغییرات بدید و یک تامنیل جذاب طراحی کنید. اگر ویدیو شما ایمپرشن زیادی داشته باشه و CTR پایینی داشته باشه، تامنیل و تایتل شما مناسب نبوده و جذاب نبوده که مخاطب رو جذب کنه که کلیک کنه. همچنین اگر کلیک ترو ریت میزان بالایی داره و average view duration میزان پایینی داره، مخاطب محتوای شما رو کلیک بیت تلقی کرده. امیدوارم این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید.